خوب شد که با بابا حرف نزدی. هنوز باهاش حرف نزدم، اما امروز این کارو میکنم. هیچ راه دیگه به جز این به ذهنت نمیرسه سنم؟ چی کار کنم؟ تو بگو. بی سر و صدا من همسر وسیم بشم و باهاش زندگی کنم. نگران نباش، مهم نیست چی میشه، ولی من نمیذارم تو بری. باور کن. چطور میتونم حرفتو باور کنم؟ همه اونجا دارن برای عروسی من آماده میشن، بعد تو اینجا داری دل منو خوش میکنی. ببین سنم، من یه راهی برای این مشکل پیدا میکنم. خیلی خوب باشه، راه حل تو بهم بگو. هنوز نمیدونم. هنوز 6 روز وقت داریم. زمین تو 6 روز 6 بار دور خودش میچرخه. بالاخره یه راهی پیدا میکنیم. تو بی دلیل نگرانی.